بسم الله الرحمن الرحیم. خدا را شکر که منی هر خانه کتاب مفاتیح الجنان موجود است، لیکن ضرورت ہے کہ کچی قاطی کتاب مفاتیح الحیات هم موجود باشه. مفاتیح الجنان یعنی او کتابی که منیشی چابی های بهشت بیان شده. مفاتیح الجنان تمام شما کچی آشناستین، مجموعه دعاها، زیارتها، سوره های قرآن، اعمال مختلف ماها اینا است که برای روحانی کلکشن منیش است. دیگه آیت الله جوادی عاملی دامت برکاتو که از بزرگ مفسرین قرآن است و همچنین از بسیار کلان مجتهدین و از کلان فیلسوفا و عرفا هم است. دیگه اونا هم گفتن که ضروری است که ما مفاتیح الحیات هم داشته باشیم، یعنی او چیزای او چابیایی که برای زندگی مو مهم است. چون آیت الله جوادی عاملی منی تقریرای خو مو گفت که مو یگوتر مردم جورشتی خیال که فقط منی دعاها و نمازها آدم میتونه که خدا را پیدا کنه و در بهشت برسه، در حالی که مو نسبت خدمت خلق چقدر مو تاکیدها را داره و چقدر ثوابها است که منی امور خدمت خلق است که هم دنیاوی زندگی مور زیبا مونه و هم مور در بهشت میرسندنه. لذا تاکید از اونا بوده که محققین جمع شدن و این کتابی مفاتیح الحیات را نوشته کردن که واقعا از بهترین کتاب است و ای بفهمین دویمنه جلدی مفاتیح الجنان است. مفاتیح الجنان مجموعه دعاها و بار زیارتها و نمازها است و این کتاب منیشی درباره امور خدمت خلق و ای که مومنی زندگی خو کدام کارها را انجام بدی درباره زونام ده که بسیار واقعا زیبا است و باید واقعا منی خانه موموتر که مفاتیح الجنان موجود است بالکل باید اونمو رنگ مفاتیح الحیات هم باید که موجود باشه. دیگه منی ازی بسیار فصلام ده که منی مختلف چپترها اینا بیان کرده، از شروع از باره تفکر که توخین فکر چابی بهشت است، حصول علم چابی بهشت است، انسان مهنت کنه منی مختلف امور زندگی خو انسان مهنت کنه، کار کنه، کار اقتصادی کنه، این چابی بهشت. دیگه تمام درباره زی تاپیکا تمام شی از احادیث اهل بیت اینا آوردن و بسیار یک تیم بوده، تیمی محققین که ای د حسابی هزارها حدیث را منیزی کتاب موجود کرد، جمع آوری کردن. بعض مثلا تو خین حفظ جان، حفظ صحت بدن درباره زو چقدر که حدیث هم ده و تاثیرات را در آداب خوردن که انسان که مثلا در خانه سر دسترخوان میشنه و چی آداب داره، سیرت پیامبر چی بوده، مو که لباس مو بشی ایس خود چی آداب داره، در عبارت چی مستحبات چی مکروهات توخین این زینام زندگی مو جور مشه و هم اینا برای ازمو برای زمین سازی بهشت رفتن است. و همچنین انسان خود زینت کنه، آرایش کنه، خوشبو بیزنه، چقدر داخل اسلام یک مکتبی جامع است. و همچنین درباره خانه و زندگی، درباره سواری انسان چی احکام داره، درباره سفر، درباره ورزش چی حدیث آمده، درباره خاو چی آداب است، بیدار شدن مو چی از خود آداب داره، درباره صله رحم چی تاکیدات شده. بسیار در تفصیل و واقعا زیباییشی که درباره هر کدام شی فقط احادیث هم ده، یعنی شما کی کتاب را میخوانین دیگه فقط شما مجموعه حدیث را میخوانین و واقعا خود حدیث خواندو خود یک الگ از خود برکات را داره، عمر انسان را بابرکت مونه و حدیث خواندو احادیث چون تو خین گبی ائمه است دیگه اونا روح انسان را سیراب مونه، افسردگی دور مونه. یعنی زمانی که انسان پریشان یا غمگین است مضطرب اگمی کتاب را فقط امی تخوانده و را باور کن مانند یک دعا کار میده، چرا اقوال ائمه هم مثل دعا است، تربیت کننده است. دیگه یک واقعا رمزو بسیار زیاد علمای کتاب را ریکمند کرده، بسیار تاکید کرده و خدا را شکر که این کتاب ترجمه شد در اردو و ماشاءالله ایدامنی ظهور بوک سنتر این کتاب موجود هم است.
دیگه این کتاب اتمنى شی استفاده کن و واقعا شی بخوانین که آدم متوجه شونه که مو زندگی چطور تیر کنیم. مو مسلم و اینمی که مو زندگی رمی تا تیر مونی، لیکن در طریقه شی نمونی. من ازی حقوقی عطا حیوانات امی زمین برای مو چی حقوق داره. مثلا یک درخت را آدم اگر حفاظت چی منه او چی ثوابها و ارزشها را داره. ما از بعضی جاگایش میته برای شما رندملیم بعضی چیزا را بخوانم. مثلا تو خندایی جایی که درباره خوردن و آشامیدن است، دیگه امام صادق علیه السلام فرمود که در حالتی راه رفتن نان نخورین، یا همچنین ایسته شده هم نان نخورین. پیامبر اکرم فرمود که ایسته شده آدم اگر نان بخوره آب بخوره این برای انسان خوب نیه. و همچنین آدم که نان مخوره بریشی خلاصه پوف نکنه وره، خاو کده نان نخوره، گرم نان نخوره. درباره هر کدام از اینا حدیثام ده و د تایشی عربیشی هم شما میگنین ده پاورقیشی. باز سوخین منیزی چپتر دیگه که درباره حقوق مؤمن است که مثلا خدا مگه که منی حدیث است که برای مؤمن که انسان دعا مونه چقدر تاثیر داره. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود که او هیچ دعا اینقدر زود قبول نمیشه که دعا انسان برای یک برادر مؤمن چی زودتر قبول میشه. و همچنین بعض از دیگه حدیث منی امزی کتابم ده که او دعا را که انسان برای یک مؤمن منه پشت سر شی، او دعا در حق خود انسان 70 برابر مستجاب میشه. بعض حدیث امام باقر علیه السلام هم ده که وقتی یک آدم برای برادر مؤمن خود دعا مونه، فرشته در اونجا آمین موگه بریزی دعا و موگه خدا 2 برابر ازی چیز را که برای برادر مؤمن خود خواسته خود دستور عطا کنه. باز تو این ثواب زیارت یک مؤمن دیگه، او مؤمن خلاصه هر کس که بر المحب اهل بیت است یک درجه ایمان را داره و مؤمن گفته میشه. دیگه او مؤمن میتونه رشته دار مو باشه، همسایه مو باشه، یا خلاصه هر فرد قوم باشه، یا دوست مو باشه. دیگه ثوابای زور چقدر تو خین مگه آدم که یک برادر مؤمن خوره کچی ملاقات مونه زی دل و ذهن انسان سکون پیدا مونه. و خداوند متعال منی حدیث پیامبر اکرم است که امام صادق علیه السلام نقل مونه که هر کس که برادر مؤمن خو برای رضای خدا ملاقات مونه، خدا 70,000 فرشته را مقرر مونه که این نفر را بشارت بهشت را بیده. تو خینینا این میشه مفاتیح الحیات دیگه. شما صرف منی دعاها و نمازها گم نباشین، او در جای خود ضروری است، او رابطه از ما کد خدا است. لیکن خدا مگه علاوه از می که کد از ما رابطه دارین، شما کد مؤمنین رابطه دارین، کد خانواده خود رابطه دارین و کد امور مختلف چیزای زمین رابطه دارین، باید اونا را هم مینیج کنین. و این خلاصه شموش نه اینی کتابی مفاتیح الحیات دیگه. انشاءالله باید که مو بزودی او روز را بینگرنی که در کنار مفاتیح الجنان ای کتاب هم انشاءالله باشه و امو ترگیمو در شاوای قدر در روز عرفه و روزای مهم از مفاتیح الجنان اعمال را انجام میدی. اینمی تر منی خانیمو هر جمعه باید اعمالی مفاتیح الحیات شونه. خارا و برادر واقعا لازم است که هر جمعه مادر یا پدر خانه بیشنه پالوی هم فقط ایمی کتاب را بخانه برایشنه یک چند صفحه شی دیگه. ای ضروری است، یک نعمت است. ای کتاب الحمدلله بسیار مستند کتاب است. در زیر نظر خود آیت الله جوادی عملی دامت برکاته ای کتاب نوشته شده و بسیار محققین و تمام گواهیش هم مستند است دیگه. انشاءالله خدا تمام را توفیق بده که از این کتاب و از دروسی که اهل بیت علیهم السلام برای ما بیان کردن تمام استفاده کنن. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.